حالا چند ساله میگذره که بامه، عقل و هوش منو بردون چشای نازشو، چشای نازشو. دوتا دیوونه که صبح تو شب دیدیم، شب با هم رو تخت و فر، صبح دوباره گیجیم و صبح دوباره گیجیم و چه ساده دل منو بردی به یه نگاهه، نمیتونم برم از کنارت. چه ساده